از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که مرد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم آمد و گفت: ای رسول الله، آن مردی که در آخر مسجد میبینی، آن مرد در روز رمضان با همسر خود همخوابگی کرده است، گناهش چیست؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم آن مرد را دعوت کرد. گفت: ای جوان، آیا میخواهی که 2 ماه یکش روزه بگیری؟ آن جوان گفت: خیر. آیا میخواهی که یک بنده را آزاد کنی؟ آن جوان گفت: خیر. آیا میخواهی که به فقیران صدقه کنی؟ آن جوان گفت: خیر. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمان داد برایم 1 کاسه خرما بیاورید. خرما را آورده در نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم گذاشتند. پیامبر خرما را گرفته به دست این جوان داد. گفت: این را بگیر، به فقیران خیر کن تا اینکه الله این گناه تو را ببخشد. این جوان گفت: ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، در مدینه همه بای است، من کی را یابم که از من فقیرتر باشد؟ در این مدینه کسی از من فقیرتر نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفت: این خرما را برو بر خاندان خودت بده. برای ما من شده است در ماه شریف رمضان با همسر خود همخوابگی کنیم. تنها اجازت هست در شب، در حالی که روزه خود را میکشاییم. ما نمیتوانیم که با همسر خودمان در روزی که ما روزه داریم همخوابگی کنیم. همانقدر بهتر است که دورتر استیم، کنار استیم روزی که ما روزه داشته باشیم. شهوت یک چیزی هست که انسان را به هر کارها بردنش ممکن است. خداوند یار و مددگار هر یکی ما و شما باشد.